بسم الله الرحمن الرحیم. شهر نصیرشهر تقریبا جزء شهرهاییه که تمامی لیگ‌های خودشو مرتب و منظم داره برگزار میکنه. امروز هم افتتاحیه لیگ والیبالشه. توی این شهر با توجه به توسعه ورزشی با برنامه‌ریزی شده تیم‌های خوبی حضور دارن و سطح فنیشون رو با همین رویدادهای داخلیشون دارن رشد میدن. امیدواریم که از نصیرشهر هم در حوزه تیم ملی و تیم‌های تهرانی هم انشالله ببینیم جوانامون اونجا هم حضور دارن. انشالله با حمایت شما این والیبال رو در رده‌های بالا ببینیم. من به همه جوانا دو تا نکته رو متذکر میشم. اونم اینه که در ورزش صحت و شادابی وجود داره، اون رو به دست بیارن و اون رو به عنوان یک ارمغان به منازل خودشون ببرن و در کنار خانواده خودشون با شادابی و نشاط زندگی کنن انشالله. با سلام خدمت شما و بینندگان عزیز. هفتمین دوره مسابقات لیگ والیبال نصیرشهر هستش با حضور 8 تا تیم، 2 تا از کشور افغانستان، 6 تا از نصیرشهر. کلا داخلی هستش. اینم هفتمین دورش رو برگزار می‌کنیم. کیفیت بستگی به بازی‌ها داره دیگه. قبلا مثلا بازیکن از بیرون می‌آوردن، الان داخلی. هنوز امسال تیم‌ها رو زیاد شناخت نداریم. ان شاءالله بازی کنم ببینیم کیفیتش چجوری باشه. مسئولین اینجا همه حمایت می‌کنن. آقای ساجد رئیس اداره ورزشیمون هستش که واقعا همه جوره حمایتمون کرده. حالا دوستان دیگه هم که تو اداره شورا هستن و شهرداری هستن بازم یه جورایی حمایت میکنن از لحاظ توپی، حالا سالن دادن. حالا این سالن هم که دست پیمانکاره ولی بابت آموزشی درصد کمتری از مربیان میگیرن. خوبه، ما راضیم. پس همه چی دست به دست هم داده. یه بازی خیلی خوبی انشالله یه بازی خوب و تماشاگر پسند ببینیم. بسم الله الرحمن الرحیم. بعد از مدت‌ها بالاخره تونستیم یه لیگ داخلی رو به صورت خیلی حرفه‌ای با امید خدا با کمک بچه‌ها بتونیم برگزار کنیم. 8 تا تیم تونستیم ثبت نام کنیم. قرعه کشی به صورت منظم انجام شد. بعد این فصل هم از سری‌های قبلی هم حرفه‌ای‌تر هم منظم‌تره. ان شاءالله شاهد بازی بهتری باشیم و با امید همکاری بچه‌ها و مسئولین عزیز. خیلی ممنون. سلام عرض می‌کنم خدمت شما و همون بینندگان عزیز. حالا تمام از دستاندرگان که تو این رشته، تو این اصلا کلا رشته ورزش زحمت میکشن تشکر میکنم. تا الان که امروز شروع بازیات خیلی خوبه، خیلی عالیه، باشگاهشون تمیزه، بعد خدمات خوبه و میتونم بگم که خیلی عالی چه فکر بچه‌های جوانان نصیرآباد هستن. ازشون قدردانی میکنیم. همین کیفیت بازی هنوز بازی شروع نشده، ببینیم کیفیت بازی چیه. خب اول بازی تا ان شاء الله بده بچه‌ها بازی کنن ببینیم کیفیت بازی تا چه حدی هست، بعد بهتون خدمتتون عرض کنم.